این ویدیو مخصوص کسایی که ماشین دیفرانسیل عقب دارن و میخوان راحت باش دریفت بزنن. برای اینکه بخوایم راحت دریفت بزنیم باید مقدار چسبندگی لاستیک اون رو به زمین کمتر کنیم. پس یا باید از زمین خیس استفاده کنیم یا لاستیک ضعیفی. اگر هیچ کدوم اینا رو نمیخوایم میتونیم از این قطعات استفاده کنیم. مخزن شیشه شور، چند متر شلنگ، چند متر سیم، سوکت و موتور آبپاش، یه دونه کلید قطع و وصل، 2 تا چشمی آبپاش و ابزار. ايش ما نبغي وسط